با امید ازی که همه‌تان جور و صحتمند باشین در این وقتای سرد و کرونایی. خوش آمدین به برنامه نگینه با من مهناز عالم. برنامه امروز ما یک برنامه بسیار جالبه می باشه و در راجع به موضوعای بسیار جالب گپ میزنیم. اولش ای که مهمیت کتاب خواندن و خواندن در مجموع چی است. در بخش دوم ما راجع به افغان بودن گپ میزنیم و در بخش سوم راجع به رسامی هفته برنامه نگینه ها صحبت میکنیم. به نام خداوند یکتا برنامه امروز آغاز میکنم. کتاب خواندن و خواندن در مجموع مهمیتش چی است؟ اولش ای که کمک میکنه امرای نمرای مکتب ما، از خاطر که ما بیشتر آشنا میشیم امرای لغتا و کلمای نو. دومش ای که کمک میکنه با یاد گرفتن یک لسان دیگر. این بسیار خوب است اگر ما میخوایم که لسان خود دریره یا پشتو را یاد بگیریم. میتونیم که کم کم از مجله‌های افغانی استفاده کنیم و بخوانیمشانه که شما میتونین حتما از یک دکان افغانی بگیرین. کمک میکنه تا که بتانین نشته کنین در لسان و بتانین در زبان بخوانین. مثلا اگر برین در یک مال، اگر نو میخواین که انگلیسی را یاد بگیرین، میتونین که ببینین که خب G-A-P G صدای ج را میده، A صدای ا را میده، P صدای پ را میده. چی گفته میشه؟ گپ. و به این طریق میتونین که آستا یک لسان یاد بگیرین و این بسیار خوب راسته. میتونین که مهارت‌های فکر کردن مشکلتان بیشتر بسازین. شما میتونین که چالش بدین مغزایتان تا که راجع به چیزای سخت فکر کنن. مثلا ختم یک مشکل یا ختم یک قصه، یا اگر یک چیز را جور کنین هیچ قسم استاد می باشه. بسیار امرای کارام کمک میکنه. کتاب خواندن و خواندن در مجموع شما را اجازه میده تا که با مردم مای دیگر، با کشورهای دیگر، با زبانهای دیگر، با دینهای دیگر، با جشنهای دیگر آشنا شویم و این بسیار خوب است از خاطر که ما میتونیم که بفهمیم که تنها افغانا و کانادایی ها در این دنیا وجود ندارن. یک چیز دیگه بسیار خوب راجع به کتاب ها است که شما را راجع به واقعیت های زندگی یاد میده. و آخرین چیزی که میخوایم بگویم راجع به کتاب خواندن است که کمک میکنه امرای مموریتان و کمک میکنه تا که هر چیز آسان یاد بگیرین و از یاد خود بگوین. Why is reading important? It helps with our grades at school. It helps develop and expand language skills. So reading is very good if you want to learn a new language. For example, our lovely language, Dari or Pashto. You can get magazines or newspapers from local supermarkets and read them. They will help you to be able to read in your language and also write in your language. For example, if you're learning English, you're in a mall and you see a store sign. You see that the first letter is G, the second letter is A, and the third letter is P. You can slowly spell out gap, G-A-P. It helps boost critical thinking skills, which is great if you want to think about harder problems and stuff like that. And critical thinking skills are great if you want to do math as well.
They allow you to think about the outcome of something, which is wonderful. Will reading help you discover other places of the world? Absolutely it will. It will help you learn about different people, different languages, different cultures, different celebrations, different countries, different religions, and also will teach you about the realities of life, what life really is like and about. Finally, it helps improve your memory so that you can memorize things a lot easier and you don't forget things. حالا دوستای عزیز یک وقفه کوتاه میگیریم و پس برمیگردیم. برگشتیم از وقفه دوستای عزیز و حالا راجع به یک مسئله بسیار جالب گپ میزنیم. به نظر من جالب است. با امید از این که برای شما هم جالب باشه. بودن یک افغان. افغان بودن یعنی چی؟ افغان بودن یعنی پراود بودن برای هویتتان و افتخار کردن که شما یک افغان هستین. مقاومت داشتن، نشان دادن که شما واقعاً استرانگ هستین و میتونین که هر کار انجام بدین. اگر یک دوستتان ازتان پرسان میکنه شما از کجا هستین؟ نباید از بگوین که من کانادایی هستم. البته کانادایی یک کمتون هستیم از خاطر که در اینجا اگر تولید شدیم کانادایی هستیم. اگر شما یک مهاجر هستین از افغانستان افغان کانادین گفته میشه. اما عموما چیزی که من میبینم در بین دوستا و خودم هم که امرای یک افغان خود صحبت میکنم اینه تو میگه که I'm Canadian. من کانادایی هستم. آده پاسپورتت نشته سینه میگم. اما تو یک افغان کانادایی هستی. حالا چرا من میگه I'm Canadian but my parents are from Afghanistan. یعنی من کانادایی هستم اما مادر پدرم از افغانستان هستن. خویی به معنای زی نیسته که تو هم افغان هستی؟ این گپه لطفاً فراموش نکنین. اگر راجع به خود امرای کسی گپ میزنین بگوین که افغان هستین. ما در این جهان کلان در کل دنیا یک مملکت داریم که در آسیاست. باش پیدایش کنم. بله ها در آسیاست. قلب آسیا. همسایه هند و پاکستان، ایران، تاجیکستان، ازبکستان. قسمی که میبینین ما این در دنیا شناخته میشیم به یک مملکت. خیلی چرا ما بگوییم که لسان و کلچر و در مجموع افغانستان مثل ایران وارد. البته یک الفبا داریم اما کلچر ما فرق میکنه و یگان چیزی را میخورن که ما نمیخوریم. راجع به کالایشان فکر کنین. کالایشان فرق میکنه از کالای ما کده. یا راجع به نامای شعرایشان، از لسانشان قسمی که میبینین یگان کلمایشان فرق میکنه. یگان کلمایشان ها مثل ما و رست اما یگان کلمایشان فرق میکنه. دوستای عزیز ما اینمی نصیحت باز هم براتون میکنم. لطفاً از کلچر و لسان خود دوری نکنین. فکر نکنین که نفرای که برنامه دری دارن در دری یا در پشتو پیر هستن از خاطر که یک ذره سن سالشان بلند است و راجع به چیزای پیرانه گپ میزنن. اصلا نه. یاد بگیرین ازشان. از مادر و پدرتان
پرسان کنین یگان سوال راجع به این کشورتان چه قسم بود و چی چیزایی را تیر کردین در این کشور عزیزتان، راجع به خوبیایش که چی مملکت خوب است. جنگ مملکت ما را خراب کرده، بس خلاص. مردم ما خراب نیستن، هیچ چیزی در کشور ما خراب نیست غیر از جنگ. اگر ما یک جا شویم میتونیم که نمی جنگ هم خلاص کنیم. فکر کنین دوستای عزیز که اگر خب 40 سال است، تقریبا 40 سال است که در کشور ما جنگ است، یعنی 20 سال بعد که من کلان شدم و در کشور ما صلح شد و مادر پدرم خواستن که به کشور خود برن یا خودتان خواستین که به کشور خود برین از خاطر که دیدین که بسیار کم نفر است اینجا، میخواین که شما نشان بدین که یک افغان هستین، باید کمک کنین، باید از کمک کنین و باید از بفهمین که این کشورتان است. و یک گپ دیگه که اگر 20 سال بعد شما لسان خود یاد نداشته باشین، شما چطور میتونین که با هموطنان عزیزتان در افغانستان صحبت کنین؟ این خود کار نشین. به نظر ما یک شرم است که امرای خود یک ترانسلیتور خارجی داشته باشین که برتان بگویه که علمی هموطن چی میگه. شما باید از بتونین امرای هموطنتان صحبت کنین. بله ها میفهمم که مشکل است، در حالتی که نمیال قرار داریم خب بیخی مشکل است. درس آنلاین است، کامپیوتر سرتان فشار آورده، هیچ حوصله دیگه درس غیر درس مکتب ندارین. اما کوشش کنین کمتان شروع کنین. گفته از این مردم بیبی ستپس، قدمای بیبیگکا وره. اینگه اینقدر روز یاد بگیرین دوستای عزیز، این شما را کمک میکنه تا که به یک جای بسیار بلند برسین. In this part of the show, I would like to talk about being an Afghan and what it means. Being an Afghan means being strong, being proud for who you are, showing that you are an Afghan. When I talk to some of my Afghan friends, or just in general see between friends, a conversation about where you are from, what country you are from, your background, I usually hear Afghans say, I'm Canadian. And that is partly true, because if you were born in this country, on your passport it does say Canadian. And if you're an immigrant from Afghanistan, you might think I'm technically Canadian now that I'm here. But that's not true. If you're an immigrant, you're an Afghan Canadian. You're an Afghan Canadian. It doesn't matter if you're an immigrant or if you were born here. You are an Afghan Canadian. You are known as an Afghan Canadian. When you ask that person where you're from, they say I'm Canadian. But when you ask them, where your parents from, they might say they're from Afghanistan. So if your mother and your father are both from Afghanistan, doesn't that technically mean that you are an Afghan as well? You're from their blood after all. So we should not say that we are from the country that we live in. Even, for example, if it's not Afghanistan. Of course, if you're in Afghanistan, you have to say you're Afghan. You have no choice. And it is that way. Friends, our language is very close to Iranians, but it is not 100% there. Iranians have different cultures. They have a completely different culture. They have different foods. They have different clothing. Some of their words might differ from Dari and Pashto. But Afghanistan is also a completely different country with completely different celebrations and clothes and food and people.
I would like to show you this globe. That's the United States, sorry. Let's look for Afghanistan right here. It is the heart of Asia. It is a country. It is a country, my friends. On this globe, it shows that we are people from a country, not two different countries. Afghanistan, the heart of Asia, the neighbor of India, Pakistan, Kyrgyzstan. That was a country I haven't named in a long time, my friends. We need to try our best to learn our language. We need to ask questions from our parents about what Afghanistan was like before war. Because the only thing that has ruined our country is war that has been going on for 40 years. Think about 20 years later. You're all grown up and your parents want to go to Afghanistan. Why? Because there's peace now. There's freedom. You go to Afghanistan because you want to show that you are a proud Afghan and you want to help those in need. But when you go there, you can't speak the language. You need a translator to tell you what your fellow Afghan is saying. In my opinion, that's just a shame. Even baby steps will help you get to where you want to be and will help you learn your language, whether it's Pashto or Dari, which both languages are languages in our country. And it's wonderful if we know both. But the language that's most important is the language that's spoken in your family that you need to learn. Friends, let's get together. خب دوستای عزیز به بخش سوم ما رسیدیم و حالا راجع به رسامی جالب یه هفته برنامه نگینه صحبت میکنیم که براتون نشان میدم. قسمی که میبینین یک درخت است، اما چرا در بینشان فاصله است؟ از خاطر که هر قسمت یک فصل نشان میده. این فصل زمستان است. قسمی که میبینین یک دانه آدمک برفی بسیار خرترک رسم کردیم اینجا. برف از سر درخت، در سر این قسمت درخت. در این قسمت میرسیم به تابستان. قسمی ببینین کازک است، سبز است، بسیار کلی چیز مقبول با رنگ سبز. این فصل که فصل دلخواهیم است، فصل خزان با رنگای روشن مقبول سرخ، نارنجی و زرد. و قسمی که میبینین یک ذره تاریکتر شده سبزا، یگان سبزا خشک میشه، یگان تا تاریک میشه. و فصل آخر ما اول حتما فکر کردیم که این فصل کندی پشمک است. چی والا؟ نه، این فصل بهار است. و ما چرا قدر رنگش کردیم اینجا با رنگای گلابی و یاسمنی؟ از خاطر که فصل بهار فصل است که گلا شکوفه میکنن و گلا شروع میکنن به آواز کردن و گفته از این مردم بلاسم میکنن. اگر این رسامی خوشتان آمد لطفا در صفحه فیسبوک و اینستاگرام ما این فوتو را لایک کنین و نظریاتتان را راجبش بگوین. البته لطفا با ما شریک بسازین که چه قسم رسما میخواین که ببینین در آینده. This, friends, is the Neginaha drawing of the week that I would like to talk about. And as you can see, it's a tree, but there are little parts in it. Now, why are there little spaces in between? It's because this shows all 4 of the seasons of the year, and each part shows a season. The first part here is winter. And as you can see, there's a little snowman in there. There's a little bit of snow on the branches of the tree. The second one is summer.
because there is a swing over there that you can play on during the summertime when the weather is nice and warm. And I've colored it in beautiful shades of green. The next one we have here is my favorite season, which is fall, with its lovely colors of red, orange, and yellow. As you can see, the grass is a little bit dark. Some grass in fall is dark, some dries up. And the last one, you might have thought, is it the season of cotton candy? No, it's not the season of cotton candy. It is the season of spring. Now, why did I use such beautiful colors? Because flowers bloom and blossom during this lovely season. If you like this drawing, please like it on our Facebook and Instagram page. And please comment on what you think of the drawing and tell us what you want to see next on our show. What type of drawing you want to see next on our show. خب دوستای عزیز، حالا میخوایم تشکری کنم از عزیزایی که در فیسبوک ما را همراهی کردن و ما را حمایت کردن و هم در اینستاگرام. دوستای و عزیزایی که رسمی هفته قبل لایک کردن، بسیار تشکر. کاکا اشرف ایمانی جان، تشکر از اینکه اسپانسر کردین برنامه من. تشکر از کاکا یعقوب جان، خاله فریبا جان، کاکا محمد حکیم جان، کاکا نثار جان، کاکا سالم جان، خاله بیزی جان و کاکا مقدوم جان. و من میخواستم که در این برنامه یاد کنم که 3 تاپ فن ما در فیسبوک کاکا مقدوم جان، کاکا سالم جان و کاکا نثار جان است. بسیار تشکر از اینکه همیشه با ما یک جای هستید. و تشکر از کامنت‌های عزیزتان، کاکا ایمانی جان، کاکا سالم جان و خاله فریبا جان. تشکر از عزیزایی که برنامه هفته قبل لایک کردن ویدیوش که ما نشر کردیم. کاکا یعقوب جان، کاکا مقدوم جان، کاکا حکیم جان، پرنسس اینور جان و کاکا نثار جان. تشکر از عزیزایی که شب قبل ما عکس کیک ما انداختم که مادر جان پخته کرده بود برم. تشکر از این که فقط در 12 ساعت ما 12 لایک گرفتیم که این بلندترین نمره لایک است که ما در قدر کم وقت گرفتیم. از خاطر بسیار تشکر. بسیار تشکر از خاله بیزی جان، کاکا عبدالله نیزمان جان، کاکا شفیق جان، کاکا سالم جان، خاله فریبا جان، کاکا نثار جان، کاکا مصطفی الکوزی جان، کاکا رفیق تیمور جان، خاله مژگان احادی جان، کاکا سردار زبیح جان، پرنسس اینور جان، کاکا محمد خالد جان و کاکا یعقوب جان. و تشکر از عزیزایی که لایک کردن صفحه فیسبوک ما را. این هفته 5 لایک نو گرفتیم در این هفته که بسیار خوش هستیم. و تشکر از عزیزایی که عکس اینستاگرام ما را لایک کردن، خاله امیرا جان، کاکا سالم جان. و یک تشکری خاص میل در انگلیسی میگم از خاطر که یک دوستم است. Thank you to Anna for liking my Instagram photo. I really appreciate it. از خاطر یک دوست بسیار عزیزم در اینستاگرام مرا حمایت میکنه، نامش تواناست. بسیار دوستش دارم. اگر برنامه این هفته برنامه نگیناها خوشتان آمده باشه، مرا بسیار خوش ساخته. تشکر از توجهتان. لطفاً برنامه نگیناها را از دوشنبه شب ساعت 6 بزن از طریق تلویزیون جهانی امید 24 فراموش نکنید و آماده فعالتر بودن صفحه فیسبوک نگینه ها باشید. الله نگهدارتان.